درود و عشق به شما دوستان عزیز. امیدوارم که حال دلتون عالی باشه. یه آموزش جذاب و کاربردی رو من آماده کردم. این کلاس بادی زیبا. برای بافتش حدوداً 125 گرم نخ کاغذی و قلاب شماره 3.5 استفاده شده. یک کیف خیلی کاربردیه. اندازه های این کیف رو اگه بخوام براتون اندازه بگیرم، حدوداً 19 سانتی متر پهناشه و بلندیش هم از این قسمت حدوداً 19.5 سانتی متره. اگه دوست دارین کلاس بادی زیبا رو ببافید پس لطفاً با من همراه بشید. برای بافت این کیف کلاس بادی زیبا میایم اول یک گره میزنیم و 20 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6. من 20 تا زنجیرم رو میزنم و برمیگردم. خب 20 تا زنجیره زدم، یه دونم اضافه میزنیم برای قد کارمون. حالا کار رو برمیگردونیم، از این پشت کار شروع میکنیم. زنجیره اول رو رها میکنیم و از لوپ پشتی این ببینید زنجیره دوم میایم و 3 تا پای کوتاه میبافیم. از لوپ پشتی که میبافیم باعث میشه که درز وسط کفی نیفته. این اولیش که میایم مارکر نصب میکنیم، به اولی و سومی مارکر وصل میکنیم. خب این اولی، این دومی و این هم سومین پای کوتاهی که در اولین زنجیره بافتیم از پشت. خب بعد میایم توی هر کدوم از اینا یه دونه پای کوتاه میبافیم. ببینید این برجستگی ها میگیریم و پای کوتاه میبافیم. این پای کوتاه رو ادامه میدیم تا برسیم به آخر رجمون. خب پای کوتاه رو بافتیم تا رسیدیم به این قسمت، یعنی سر رجمون. تو این زنجیره آخر هم از لوپ پشتی ببینید 3 تا پایه کوتاه میبافیم و به اولی و سومی مارکر میزنیم. این اولیش که مارکر زدیم، این 2 و این هم 3. به سومی هم مارکر میزنیم. دوباره میایم از این قسمت روبرو روی همه دونه ها یه پای کوتاه میبافیم. این نخ رو هم حین کار مخفی میکنیم. هر کدوم یه دونه پای کوتاه میبافیم تا برسیم به سر رج. خب پای کوتاه بافتم تا رسیدم به این مارکر. الان میخوایم رج بعد رو شروع کنیم. میایم مارکر رو بیرون میاریم. توی هر کدوم از این 3 تایی که رج قبل بافتیم باید هر کدومش 2 تا ببافیم. خب مارکر رو بیرون آوردیم. توی اولی یه دونه پای کوتاه میبافیم و بلافاصله مارکر رو وصل میکنیم. گفتیم توی هر کدومش باید جفتی ببافیم، پس این یه دونه رو بافتیم، یه دونه دیگه هم میبافیم. این 3 تا باید تبدیل بشه به 6 تا. توی وسطی هم 2 تا میبافیم، 1 2. توی این سومی هم 2 تا میبافیم، 1 2 و به دومیش مارکر وصل میکنیم. خب دوباره روی هر کدوم از اینا یه پای کوتاه میبافیم تا برسیم به قسمت دیگه.
قسمت دیگه هم همین کار رو انجام میدیم. اینا رو باز میکنیم، این 3 تا تبدیل به 6 تا باید بشه. تو اولی 2 تا میزنیم، بعدی هم 2 تا، بعدی هم 2 تا. پس میریم میبافیم و برمیگردیم. خب رسیدم به این ور کار. مارکر رو باز میکنم، همونطور که گفتم توی اولی 2 تا میبافم، توی بعدی هم 2 تا، توی بعدی هم 2 تا، درست مثل این ور کار، و بعد ادامه میدم تا اینجا. خب رج دوم تموم شد، رسیدیم به ابتدای رج سوم. رج سوم مارکر رو باز میکنیم، این رج یه تک افزایشیه، پس اولی رو تک میبافیم، مارکر رو وصل میکنیم، بعدی افزایشی 1 2، بعدی تک، بعدی افزایشی 1 2، بعدی تک و آخر کار هم افزایشی داریم 1 2. دیگه مارکر رو میشه وصل نکرد این قسمت. بعد دوباره روی همشون یکی پای کوتاه میبافیم تا برسیم به سر دیگه رج، یعنی مارکر. خب رسیدیم به طرف دیگه، این طرف هم مارکر رو بیرون میاریم و همین کار رو دوباره تکرار میکنیم، یعنی یه تک، یه افزایشی. دیگه احتیاجی هم نیست مارکر بزنیم، این رج آخر کفیه 1 2، دوباره یه تک، یه افزایشی 1 2 و یه تک، یه افزایشی 1 2 تا 3 بار تکرار شد و میبافیم تا برسیم به این قسمت. خب بافت کفی ما تموم شد. دیگه الان از این به بعد دیواره رو میخوایم ببافیم. بافت دیواره به صورت مارپیچی هست، یعنی بست نمیزنیم، بدون بست زدن کار رو ادامه میدیم. الان این مارکر رو بیرون میاریم، این شروع رجه. برای اینکه شروع رجمون رو گم نکنیم تو رجهای بالاتر، میایم این رو به پایینش منتقل میکنیم، باعث میشه که این بفهمیم این شروع رجه. و دیگه روی تمام دونه ها بدون اضافه کردن میبافیم دیواره کار، بدون هیچ گونه اضافه کردنی میریم میبافیم تا 18 سانت. ببینید این اگه بخوایم اینطوری چه بکنیم تا 18 سانت باید بریم ببافیم بدون هیچ گونه اضافه کردنی. پس ما میریم میبافیم و برمیگردیم. گفتیم کارمون هم مارپیچی هست، بست نمیزنیم، میریم این کار رو انجام میدیم و برمیگردیم. خب دوستان من بافتم و تا 18 سانت ادامه دادم. ببینید این قسمت برای من 18 هست و این قسمت هم تقریبا 19 که این به خاطر ضخامت نخ فرق میکنه. این قسمتی که مارکر داشتیم و شروع رجمون بود، بافتمون رو تا این قسمت یعنی تا انتها ادامه میدیم. بعد دیگه میتونیم مارکر اینجا رو بیرون بیاریم. خب قشنگ کارمون رو میذاریم و گوشه هاش رو پیدا میکنیم. بهتره که بشماریم که این طرف و این طرف با هم دیگه مساوی باشه و با مارکر اینجا رو مشخص میکنیم. الان میایم یه ردیف از همینجا میبافیم تا این قسمت، پایه کوتاه. ببینید پایه کوتاه میبافیم تا برسیم به مارکر. پس من میبافم و برمیگردم. خب یه ردیف بافتم. ببینید دونه مارکر رو هم میبافیم. الان میخوایم کار رو یعنی به صورت برگشتی انجام میدیم. میخوایم این قسمت بالای کار رو ببافیم. پس یه زنجیره میزنیم. ببینید این زنجیره یکی از همون خونه اول کار رو میخوایم کاهشی انجام بدیم. اینطوری ببینید این یکی،
اینم دوتا، همه رو هم دیگه یکی میکنیم و مارکر رو وصل میکنیم. یه دونه از ابتدا کم میکنیم، یه دونه از انتها. دوباره هر کدوم میبافیم این دونه ها رو تا برسیم به انتهای رجمون. خب رسیدیم به انتها. ببینید این خونه مارکر دار هست، یه دونه قبلش. دوستان کار رو فقط روی این قسمت انجام میدیم، به این طرف کاری نداریم. الان میخوایم دوباره اینجا کاهشی انجام بدیم. این خونه قبل از مارکر میریم یه دونه پای کوتاه نصفه، اینو هم بیرون میاریم. این خونه مارکر دار رو هم یه دونه پای کوتاه نصفه میزنیم و همه رو با هم دیگه یکی میکنیم. یه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. ببین از همون ابتدا دوباره شروع میکنیم به کاهش. ستا رو با هم دیگه یکی میکنیم و مارکر رو وصل میکنیم. خب دوباره ادامه میدیم تا انتها. خب رسیدیم به انتهای رنج. ببینید یه خونه قبل از مارکر، دوباره اینجا یکی، مارکر رو هم بیرون میاریم، تو خونه مارکر دار هم میزنیم و همه رو با هم یکی میکنیم و یه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. دوباره اینجا یه پای بلند نیمه، پای کوتاه ببخشید، اینجا هم یکی و همه رو با هم یکی میکنیم و مارکر رو وصل میکنیم. دوباره اینو ادامه میدیم تا این قسمت. اینجا هم دوباره دونه کم میکنیم. این کار رو ادامه میدیم تا جایی که دونه های آخرمون برسه به 7 تا یا 8 تا. پس میریم انجام میدیم و برمیگردیم. خب دوستان ببینید کارمون رو انجام دادیم تا زمانی که این دونه هامون شد 8 تا. الان 9 رش باید اینجا بدون کم و زیاد کردن ببافیم. پس یه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. بدون هیچ کم و زیادی میبافیم این 8 تا دونه. 1 2 3 4 5 اینم دیگه باز میکنیم. 6 7 و 8. یه زنجیره میزنیم، دوباره برمیگردونیم و کار رو شروع میکنیم. دوستان باید دقت کنیم این 8 تا رو دوباره میبافیم. زمانی تموم میکنیم که کار به این سمت باشه، پس حتما به این مورد باید توجه کنیم. پس میریم میبافیم و برمیگردیم. دوستان من 8 رش گفتم. ببینید ببخشید الان نخم این بره، یعنی اینجا میخوام من بست بزنم. حتما باید به این موضوع توجه کنیم که وقتی تموم میکنیم این ساده بافیامو نخمون حتما این طرف باشه. خب الان میخوایم بست بزنیم، این قسمت میخوایم بست بزنیم. یه زنجیره میزنیم و ببینید از این قسمت داخل کار میخوایم بست بزنیم. میریم دونه بعدی. بستامونم نه شل نه صفر، متوسط. دوباره دونه بعدی. به ازای هر رش یه دونه بست میزنیم. دونه بعدی. این بست رو ادامه میدیم تا یه رج بالای این قسمت. ببینید این رج آخری نه، این قسمت بستامون رو ادامه میدیم. پس میریم میبافیم بستامون رو، برمیگردیم.
ببینید بستامون رو تا اینجا ادامه دادیم. الان میخوایم یعنی یه رج، این رج آخر، توی این رج یه ردیف بست بزنیم که برای وقتی میخوایم لبه کار رو ببافیم راحت باشیم. این ردیف ببینید اینجا به خاطر همین بست میزنیم. الان نخ رو پشت نگه میداریم و توی این قسمت ببینید اینجا شروع میکنیم به زدن بست. میریم تو دونه بعدی اینجا دونه بعدی اینجا باید یه خورده دقت کنیم. دونه بعدی همینطور تا پایان کار اینا رو انجام میدیم. ببینید یه حالت طوری میگیره به خودش. دوباره میریم بعدی رو وارد میکنیم، نخ میندازیم پشت قلاب و میاریم بیرون از این قسمت. دوباره بعدی ببینید تا پایان کار ادامه میدیم. اینجا نخ وارد میکنیم، از پشت نخ میندازیم سر قلاب و اینجا بیرون میاریم. این کار رو تا پایان انجام میدیم. خب تا این آخر بستمون رو ادامه دادیم. الان اینجا هم باید بست بزنیم مثل این طرف. پس میایم به همین ترتیب بستامون رو ادامه میدیم. گفتیم بستم نه شل نه صفر، متوسط. خب اینم میریم تا بالا ادامه میدیم و برمیگردیم. خب این قسمت هم تموم شد. الان اینجا هم روی هر کدومش یه دونه بست میزنیم برای محکم کاری. تا آخر میریم و بعد نخمون رو قیچی میکنیم. نخمون رو قیچی میکنیم. این نخ رو هم باید مخفی کنیم. خب دوستان الان میخوایم قسمت این لبه کیف که برمیگرده، یعنی اون قسمتی که برمیگرده رو با هم دیگه ببافیم. پس میایم ببینید این بستایی که اینجا زدیم به خاطر همینه. نخمون رو میاریم و از این دو تا لوپ میگیریم، این نخ رو وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم، همونجا یه پای کوتاه هم میزنیم
چون این زنجیره جز بافتمون حساب نمیشه. این نخ رو هم با خودمون میبریم. خب میریم زیر 2 تا لوپ بعدی و دوباره پایه کوتاه میبافیم. دوباره ببینید اینجا این 2 تا که ایجاد شده، میریم زیر این 2 تا و پایه کوتاهمون رو میبافیم. این گیر کرد. ببینید اینجا پایه کوتاه میبافیم. دوباره بعدی ببینید این قسمتی هست که ما بافتیم، بست زدیم، میریم زیر 2 تاش، نخ رو هم میگیریم که بافتمون محکم‌تر بشه و پایه کوتاه میبافیم. دوباره بعدی ببینید اینجا زیر هر 2 تا لوپ میریم و پایه کوتاه میبافیم. بعدی همینطور و بعدی یکی یکی اینا رو میبافیم تا برسیم به انتهای رجمون. زیر این 2 تا لوپ میکنیم و پایه کوتاه میبافیم. خب تا آخر میریم میبافیم و برمیگردیم. خب رسیدیم به دونه آخر. دونه آخر رو هم میبافیم. الان یه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. از همون قسمت ببینید اینجا شروع میکنیم به زدن پایه کوتاه. حدوداً 10 یا 12 رج میبافیم. اگه هم پایه چیز رو اشتباه میکنیم بهتره که دونه اول رو مارکر بزنیم که اشتباه نشه، یا دونه ها رو بشماریم. ببینید دیگه توی هر کدومش یه دونه پایه کوتاه میبافیم. گفتم 10 یا 12 رج ادامه میدیم تا آخر میبافیم. دوباره یه زنجیره میزنیم و کار رو برمیگردونیم. میریم میبافیم و برمیگردیم. خب دوستان ببینید من 11 رج بافتم. رج 12 میام این ور و این ور 2 تا یکی میکنیم که یک حالت هلال به خودش بگیره. پس میایم این 2 تا رو با هم دیگه یکی میکنیم، بعد بقیه رو ساده میبافیم تا برسیم به اون قسمت کارمون. ببینید رسیدیم به آخر کار. این 2 تا هم با هم دیگه یکی میکنیم. نخ رو قیچی میکنیم، یه زنجیره میزنیم و بیرون میاریم. حالت هلال میگیره. الان دور تا دور کارمون هم یه دور بست میزنیم، بست یا پایه کوتاه. خب میایم نخ رو از اینجا وارد میکنیم. البته بست یا پایه کوتاه هم که میبافیم میتونیم با یه رنگ دیگه ببافیم، مثلا قهوه‌ای به این میاد. خب میایم نخمون رو از اینجا وارد میکنیم، یه زنجیره میزنیم و این نخ رو هم مخفی میکنیم. میریم بست میزنیم دور تا دور کارمون. گفتم پایه کوتاه هم میشه زد. اینا کاملا سلیقه‌ایه. بست رو میزنیم تا اینجا. خب بست رو زدیم. به این گوشه کار که میرسیم نخ رو هم میاریم باهاش میبافیم. اگه پایه کوتاه میخوایم بزنیم توی گوشه باید 2 تا 3 تا پایه کوتاه ببافیم، این گوشه و این گوشه.
ببین کارمون یکم هلال شد. بریم بستامون رو انجام میدیم و برمیگردیم. خب بستمون که تموم شد قیچی میکنیم کارمون نخه و یه زنجیره میزنیم و این نخو بعد میبریم پشت مخفی میکنیم. از این مگنت ها میتونیم استفاده کنیم برای اینجا و بدوزیم با نخ نامرئی. دور کار میشه یه دور، ببینین اینجا یه دور پای کوتاه یا دوباره بست زد که اینو اینطوری قشنگ میکنیم و دوباره نخو از اینجا وارد میکنیم، یه دور پای کوتاه یا بست میزنیم. اینجا هم همینطور. ببینید وقتی میخوایم این گوشه ها رو بست بزنیم این قلاب رو وارد میکنیم و از قسمت دیگه خارج میکنیم. این هم سلیقه‌ایه. خب بند کیفم از این بندهای یه طرفه هست که این به اینجا وصل میشه که بعد اینا بهش وصل بشه. این قسمت این باید دوخته بشه، این قسمت به اینجا، اینم به اینجا وصل میشه و یه طرف دیگه‌ش هم از پشت کار اینجا وصل میکنیم. اینم از کراسپادی زیبای ما که خیلی کاربردی و راحته. امیدوارم که از این آموزش لذت برده باشید. ممنون که با من همراه بودید.